همه کودکی ها مثل هم نیستند. کودک افغان روزانه 3 ساعت درس می‌خواند، در حالی که کودک در کشورهای پیشرفته 6 ساعت. بعد از 5 سال نتیجه روشن است. کودک افغان در مجموع 2500 ساعت آموزش دیده، اما کودکی که در اروپا یا کشورهای پیشرفته زندگی می‌کند 4000 ساعت. این تفاوت یک خالیگاه بزرگ 1500 ساعته در آموزش است. این فقط چند عدد خشک نیست. این یعنی دو آینده کاملا متفاوت. بیش از 1.5 میلیون کودک افغان مجبور به کار هستند. این رقم تقریباً 25% یا 1/4 کل کودکان کشور را تشکیل می دهد. یعنی از هر 4 کودک یکی به جای صنف در بازار و کوچه مصروف کار است. اما در اروپا و امریکای شمالی کمتر از 1% کودکان کار می کنند. اینجاست که افغانستان در بالای جدول جهانی کار کودکان قرار می گیرد. یعنی جزو کشورهایی با بالاترین نرخ کار کودک در جهان است و از این لحاظ یکی از بدترین آمارها را دارد. در مقابل کشورهایی مثل سویدن، آلمان و کانادا در پایین‌ترین سطح این جدولند. وقتی به ساعات درسی نگاه کنیم، تفاوت باز هم واضح‌تر می شود. در افغانستان کودک در یک سال تنها حدود 510 تا 520 ساعت درس می خواند، در حالی که اوسط ساعات در کشورهای پیشرفته نزدیک به 800 ساعت است. مثلا در ژاپن این رقم به 900 ساعت می رسد و در امریکا حتی بیشتر از 1000 ساعت. به زبان ساده، کودک افغان تقریبا نصف زمان کودکی که در امریکا یا اروپا زندگی می کند در صنف درس می خواند. اما چرا چنین است؟ عوامل مختلفی وجود دارد، اما بزرگترین دلیل این وضعیت فقر است. بیش از 90% خانواده‌های فقیر شهری می‌گویند بدون درآمد کودکانشان نمی‌توانند زندگیشان را پیش ببرند. در کشورهای پیشرفته وضعیت فرق دارد. دولت‌ها به خانواده‌های نیازمند کمک نقدی ماهانه می‌دهند. اگر والدین بیکار شوند، بیمه بیکاری دارند. تعلیم رایگان و اجباری است و اگر کودکی به جای صنف به کار برود، دولت فوراً اقدام می‌کند. به همین خاطر کودکان آن کشورها در صنف نشسته و با کتاب و قلم سر و کار دارند، نه با کارهای شاق و سخت. کشورهای مثل سویدن، آلمان و کانادا نشان دادند که این مشکل راه حل دارد. آنان تعلیم را تا 16 سالگی اجباری ساختند، به شاگردان مکاتب غذای رایگان دادند و حضور کودکان را تا 9% افزایش دادند. خانواده‌های نیازمند را با پول نقد حمایت کردند. نتیجه چه شد؟ کمتر از 1% کودکانشان مجبور به کار شدند و 99% دیگر به مکتب رفتند. راه حل برای افغانستان هم روشن است. اگر در مکاتب یک وعده غذای رایگان داده شود، اگر به خانواده‌های نیازمند حتی کمک اندک نقدی برسد و اگر به مردم ارزش و اهمیت علم توضیح داده شود، آینده کودکان کشور ما هم میتواند تغییر کند. هر کودک افغان شایسته است درس بخواند و آینده خود و وطنش را بسازد. حالا انتخاب در دست ماست. اما تغییر از کجا باید آغاز شود؟ از همان جایی که امید هنوز زنده است. از مکتب، از معلم و از خود کودک افغان. در هر گوشه افغانستان کودکانی هستند که با وجود فقر هنوز با شوق به مکتب می روند. بوت ندارند ولی آرزو دارند. وسایل درسی کهنه دارند اما ذهن‌های روشن و درخشان. اینها نشانند که هنوز می شود آینده را ساخت. هر مکتب کوچک در ولسوالی‌ها، هر معلمی که با معاش کم درس می دهد، در حقیقت سنگ زیربنای فردای روشن افغانستان است. در دل همین خاک خشک بذر علم و دانش کشت می شود و اگر حمایت شود روزی به درختی بزرگ تبدیل خواهد شد. باید به یاد داشته باشیم که تعلیم تنها یادگیری خواندن و نوشتن نیست. تعلیم یعنی ساختن انسان‌هایی که می‌فهمند، می‌اندیشند
و می توانند کشورشان را تغییر دهند. وقتی کودکی خواندن یاد می گیرد، دروازه‌ای از آگاهی برایش باز می شود. وقتی حساب کردن را یاد می گیرد، می تواند آیندهش را حساب کند و وقتی تاریخ وطنش را می خواند، در می یابد که مسئول ساختن فصل تازه‌ای از آن است. کشورهایی که امروز پیشرفته‌اند، روزی از صفر شروع کردند. اروپا و ژاپن بعد از جنگ‌ها و ویرانی‌ها باز هم از مکتب آغاز کردند. آنان فهمیدند که ساختن آینده نه با سلاح بلکه با قلم ممکن است و همین راز موفقیتشان بود. افغانستان هم میتواند چنین کند اگر ما همه باور کنیم که هیچ سرمایه‌ای گرانتر از ذهن آگاه نیست. هر افغانی که به تعلیم کودک کمک کند در حقیقت در آبادی کشور سهم گرفته است، چه با ساخت یک صنف، چه با هدیه یک کتاب و چه با تشویق یک کودک برای ادامه درس. بیایید نگاهمان را تغییر دهیم. به جای اینکه کودکان را کارگر ببینیم، آنان را آینده ساز ببینیم. به جای اینکه به فقر تسلیم شویم، به علم تکیه کنیم. به جای ناامیدی در ذهن کودکان بذر امید بکاریم. زیرا آینده افغانستان نه با شعار بلکه با کتاب، قلم و شاگردانی ساخته می شود که امروز در صنف‌ها نشستند. هر کودک که امروز درس می خواند، فردا می تواند یک دکتر، انجینیر، معلم یا رهبر عادل برای کشورش باشد. بیایید از همین امروز آغاز کنیم با یک تصمیم کوچک اما بزرگ که هیچ کودک افغان نباید بدون مکتب بماند. آینده از امروز ساخته می شود و امروز در دستان ماست.